For this workshop, you're going to need pen and paper, and if you don't have one, please let us know. I'm going to give you voice note instructions for the exercises, which will be translated into Arabic and Farsi. If you get confused at any point, please just let me know. After you've finished a drawing or an exercise, it'd be great if you shared what you've done with the group, either by taking a picture or making a voice note. Whatever you feel comfortable doing is totally fine. ورقة وقلم. سوف تحتاجون لورقة وقلم خلال ورشات العمل هذه. من فضلكم اخبروني لو لم يكن لديكم ورقة وقلم. سأعطيكم توجيهات من خلال تسجيلات صوتية لكيفية عمل التمرينات، وسيتم ترجمتهم للغة الفارسية والعربية. برجاء إخباري لو اختلط عليكم الأمر. بعد انتهائكم من عمل أي تمرين سيكون شيء جميل لو قمتم بمشاركته مع المجموعة من خلال أخذ صورة له أو عمل تسجيل صوتی أو أي طریقه مريحة لكم. قلم و کاغذ. برای این کارگاه شما احتیاج دارین که یک قلم یا هم خودکار و کاغذ داشته باشین. البته اگه در دسترستون نیست حتما به ما اطلاع بدین. من در اینجا تمرینات صوتی بهتون میدم که البته به فارسی و عربی ترجمه شدن. هر جایش هم که دچار سردرگمی شدین لطفا به من بگین. هر وقت که یک تمرین رو تموم کردین خیلی خوب میشه که تجربه‌ای که از اون تمرین دارین رو با سایر افراد گروه در میون بذارین. حالا این در میون گذاشتن میتونی یه عکسی بفرستین ازش یا همینطور یک صدایی رو ضبط بکنین توضیح بدین. هر کدوم که براتون راحت تره خیلی خوبه کنه انجام بدین. مرسی.